من امیرعلی هستم. اینم دوستم نازنین زهراست. ترکیب ما دوتا میشه نازلی. ما یه روحیم در دو بدن. داستان ما از جایی شروع شد که حسود بخیل جادوگر یهو اومد سراغمونو به خاطر اینکه ازمون خوشش نمی اومد ما رو جادو کرد و فرستاد به یه دنیای دیگه. اول کار یه خود جا خوردیم، ولی وقتی بیشتر با اون دنیا آشنا شدیم فهمیدیم که فرق زیادی با دنیای خودمون نداره. مثلا اونجا هم آب و برق زار تو زود قطع می شد و اکثر مردم 8شون گرو 9شون بود و دلالی و کلاهبرداری بیداد می کرد. قطعی مداوم برق باعث شد تلویزیون حسن یا همون آپتین بسوزه. اون بیچاره هم چون آه در بساط نداشت مجبور شد گاوش یا همون باباشو ببره شهر رو بفروشه. ما وسط راه با حسن آشنا شدیم و تصمیم گرفتیم باش بریم شهر. ولی بین راهی دلال 7 خط که رفیق گرمابه و گلستان بر و بچه‌های ناز اکوسیستم و برادران قاچاقچی خودشون بود، گاو حسن رو با چرب زبونی ازش گرفت و به جاش 5 تا شیت کوین بهش داد. خلاصه بعدش دیگه نفهمیدیم گاو حسن چجوره. به محض اینکه با حسن برگشتیم خونشون فهمیدیم رمز ارزها قلابیه. مادر حسن هم وقتی این رو فهمید از شدت ناراحتی شیت کوین ها رو که توی موبایل حسن بودن با گوشی پرت کرد وسط باغچه. اون شب بارون شدیدی بارید. فرداش از توی موبایل حسن یک گیاه گنده سبز شد و زمین رو سوراخ کرد. وقتی خوب دقت کردیم متوجه شدیم که ته اون سوراخ موش گنده خبراییه. واسه همین تصمیم گرفتیم بریم اون پایین تا ببینیم چه خبره. ته سوراخ موش 2 تا دیو رو دیدیم که واسه خودشون کلی دم و دستگاه راه انداخته بودن. خون مردم رو کرده بودن تو شیشه و با چند صد تا ماینر گنده بدون حتی 1 ثانیه توقف به کوب بیت کوین استخراج می‌کردن. اونجا یه گربه هم بود که با همون کلی درد دل کرد. این پایین تنهایی زندگی می‌کنی؟ زندگی؟ کدوم زندگی؟ از وقتی اون 2 تا دیو بدجنس اسیرم کردن دیگه معنی زندگی از یادم رفته. واسه چی اسیرت کردن؟ مگه مرض دارن؟ پس چی که مرض دارن؟ مگه میشه دیو باشی و مرض نداشته باشی؟ این 2 تا اصلا با هم جور در نمیاد. یعنی همینجوری بی خود و بی جهت اینجا زندانیت کردن؟ راستیاتش همچین بی خودم نبوده. حرص و طمعشون باعث شد من رو اینجا حبس کنن. آخه میدونین دیوا خیلی حریص و طماعن. هر چقدرم که جانماز آب بکشن بازم در عمل نمیتونن حرص و ولع سیر نشدنیشون رو از کسی پنهان کنن. آخه حرص چیو میزدن؟ مگه تو چی داشتی که طمعشو داشته باشن؟ بگو چی نداشتم. هر چیزی که بتونه یه دیو خونخوار وحشی رو به خودش جذب کنه رو داشتم. اگه تعریف از خود نباشه باید بگم همه چی تموم بودم. مثلا چی داشتی؟ مثلا زیبایی. دیوها کلن از زیبایی و ظرافت متنفرن. هر جا چیز قشنگی ببینن سعی میکنن نابودش کنن. یا مثلا پشمام. چی شد؟ واسه چی یهو تعجب کردی؟ مگه چه اتفاقی افتاد که اینجوری غافلگیر شدی؟ یعنی چی که تعجب کردم؟ کی گفته غافلگیر شدم؟ کدوم تعجب و غافلگیری؟ آخه یهو بی مقدمه گفتی پشمام. ما هم گفتیم شاید از چیزی تعجب کرده باشی. آها، نه، منظورم این بود که اون دیوها من رو بیشتر از هر چیز به خاطر پشمام اینجا زندانین کردن. پشمات؟ مگه پشمات چه خاصیتی داره؟ نکنه این 2 تا دیو نرخر فتیش پشم دارن؟ از اینا هر چی بگی برمیاد. فکر نکنم از ظاهرم پیدا باشه، چون این 2 تا دیو بدجنس گند زدن به ظاهرم. ولی باید بدونین من یه گربه معمولی نیستم. پشمای من از طلاست. واسه همین قبلا که آزاد بودم همه بهم میگفتن گربه پشم طلا. راست میگی؟ واقعا پشمات از طلا ساخته شده؟ پس چی که راست میگم؟ دروغم چیه؟ چرا باید خالی ببندم؟ ولی در ظاهر که چیزی معلوم نیست. من که رو تنت پشم خاصی نمیبینم. آخه اون 2 تا دیو ملعون هر روز بدون استثنا پشمای بدنمو از ته میزنن که ببرن به خارجی‌ها بفروشن. از بس حرص و طمع دارن پشم سالم به تنم نذاشتن. تفلکی، ببین چقدر لاغر و ضعیفت کردن. نکنه بهت گشنگی میدن.
آره، تا دلت بخواد بهم گشنگی میدن. روزی یه وعده غذا بیشتر بهم نمیدن، اونم خیلی کمه، حتی ته دلم هم نمیگیره. چه موجودات رذل و پستی هستن. شیطونه میگه همین الان برم سراغشون و حقشونو بذارم کف دستشون. آره واقعا خیلی بدجنسن. با وجود کچل کردن این گربه بیچاره بازم سیرمونی ندارن و یواشکی بساط ماینر و بیت کوین را انداختن. معلوم نیست این همه پول و مال و منال رو میخوان کجا ببرن. خب معلومه میخوان کجا ببرن، سر قبر خودشون و باباهاشون. اگه وضع زندگیت اینه چرا هنوز اینجایی؟ چرا از دست این اراذل فرار نکردی؟ آخه کجا برم؟ چجوری فرار کنم؟ اینجا فقط یه خروجی داره که راهشو به جز اون 2 دیو بدزاد کسی بلد نیست. به لطف گیاه گنده‌ای که دیشب از تو گوشی من در اومد و زمین زیر پامون رو سوراخ کرد، اینجا الان 2 خروجی داره که راه اون یکیش رو فقط ما بلدیم. راست میگین؟ اگه واقعا بتونین من رو از اینجا ببرین که خیلی عالیه. دیگه خسته شدم از لولیدن ته این سوراخ موش بوگندو. خیلی دوست دارم بعد از چند سال دوباره آفتاب و آسمون آبی رو ببینم. پس محکم بگیر منو که برو که رفتی. کجا دارین در میرین این مفسدین مستکبر؟ گربه رو دارین کجا میبرین؟ واسه ببینم اون گربه متعلق به بیت الماله. بگیرین این جواسیس منافق رو. با دیوای دیو سیرت هر که در افتاد ور افتاد. مگه نگیریمتون ای منافقین خود فروخته؟